عزت محترم مدیر رحمان در طول 30 سال فعالیت حزب 33 سال استقلالیت دولتی کارهای را به سامون رسانیدند که نه تنها دستاوردی داخل کشور بلکه دستاوردی بین‌المللی است. تاجیکستان عزیز را کرد مشهور جهان، یا که نوروز عجم را جشن بین مردمان، دنیا را با شاکیل و دارو هر زمان، پیشوای ملت ما را نگه دارد خدا. سالگی تأسیسیابی حزب خلقی دموکراتیک تاجیکستان از نام 800 نفر آموزگار و 16,000 دانشجوی این دانشگاه در شکل نظم میخواهم تبریکات خود را رسانم. حزب سرور، حزب خلق تاجیکستان، رهبرش پیشوای ملت آل رحمان، در حیات اجتماع و اقتصاد و هم سیاست نقش باریز و سعادت بهر انسان با هدایت‌های رهبر اهل کشور می‌کشاید راه اقبال را سراسر. حزب نیرو، حزب ارمان و نوآور، با دعای سرور ما تحت باور اینکه ما را آل رحمان پیشوایی می‌کند، حزب ما را تا ثریا راهنمایی می‌کند، صلح و آرامی، ثبات و وحدت ما پایدار، قسمت ما را همیشه ابتکار سازگار، افتخار دانیار، آرامش حزب و وطن، دور بادا دشمنی از اعتبار انجمن.